beautiful people. Hope you're all doing well. This is Misa and I'm back again with the second lesson of learning English tenses through stories. In this lesson, I'll be teaching you the present progressive tense. As you remember, in our previous session, we talked about the simple present tense. I taught you where, when, and how to practically use it in your own sentences by going through stories and answering a lot of related questions. I had also put some extra practices for your better understanding of this tense. I'm pretty sure you've done all of them and are ready for today's lesson. So let's get started. سلام بچه‌ها، من میسا هستم و خوش اومدیم به درس دوم یادگیری زمانهای مختلف انگلیسی در قالب متن و داستان. توی این درس میخوایم با همدیگه روی زمان حال استمراری کار بکنیم. همونطور که یادتون میاد در درس گذشته که درس اولمون بود، زمان حال ساده رو با همدیگه شروع کردیم و بهتون یاد دادم که کجا و چه جوری از این زمان استفاده کنیم. متن‌های مختلفی رو دیدیم، سوال‌های مختلفی رو جواب دادیم و از یک روش بسیار تکنیکی استفاده کردیم که این زمان رو به صورت عمیق یاد بگیریم. حالا تو درس امروز علاوه بر زمان جدید که همون زمان حال استمراری هستش که میخوام بهتون درس بدم، زمان سیمپل پرزنت یا درس گذشته رو هم میبینین و من خواستم که این دوتا زمان در کنار همدیگه باشه که هم یه درس گذشته رو یه ریویو بکنیم، یه دوره‌ای بکنیم، همین که زمان جدید رو با همدیگه یاد بگیریم. اما اگر که دکمه قرمز سابسکرایب رو روش کلیک بکنید، زنگوله بغلش رو هم بزنین، شما همیشه اول نفر خواهید بود که ویدیوهای ما رو می‌بینین و کلی مطالب آموزش خوب ازشون یاد می‌گیرین و مرسی از این که بچه‌ها انقدر با لایک کردن، با کامنت گذاشتن و با اشتراک گذاشتن ویدیوها از ما حمایت می‌کنین و باعث میشین که این ویدیوهای رایگان به دست خیلی از دوستانتون تو سرتاسر دنیا برسه. بریم سراغ درس امروز. My classroom. This is my classroom and these are my classmates. My best friend's name is Andrew. He is drawing on the board. My other friend Amy is very funny. She is talking and telling jokes to Bradley. Jamie is throwing a paper airplane. She always misbehaves. Our teacher is making photocopies, so she is not in the room. I am standing near the window looking outside. It's a beautiful sunny day. خب بچه این از متن اول. با هم دیگه دوباره مثل درس گذشته میریم سراغ عبارت هایی که بولد شده یا یه ذره درشتر و پررنگ‌تر نوشته شده. همچنین یه سری لغت های جدیدم داره که براتون هایلایت کردم و اونها رو با هم دیگه بررسی میکنیم. خب من مدادم رو روشن بکنم. خب بیایم بریم سراغ زمان جدید. اول بیایم لغت‌ها و عبارت‌های بولد شده رو یه بار با هم ببینیم. خب اولین عبارتی که اینجا می‌بینیم چی هستش؟ He is drawing. He is drawing. Next one. She is talking and telling. که بچه‌ها این در واقع she is talking, she is telling بوده که she is دومش رو حذفش کرده چون تکرار شده بوده. So she is talking, she is telling. خب عبارت بعدی. Jamie is throwing. Jamie is throwing. So Jamie is throwing. Our teacher is making. Our teacher is making. I am standing. I am standing. I am looking. میبینین دوباره I am حذف شده. خب عبارت هایی که بچه ها به هایلایت قرمز براتون در آوردم ساختار present progressive رو داره به ما نشون میده یا present continuous رو داره نشون میده، زمان حال استمراری. اگر بیایم با همدیگه وجه اشتراک تمامی این جملات رو پیدا کنیم He is drawing, she is talking, she is telling, our teacher is making, Jamie is throwing، همه اینا رو با هم دیگه جمع بکنیم. اولین وجه اشتراکی که با هم دیگه بچه‌ها می‌بینیم to be verbمون هستش که برای همشون صرف شده. می‌بینین که بچه‌ها همونطوری که یاد گرفتیم تو درس گذشته to be رو اگر بخوایم صرفش کنیم am, is و are. am, is, are. I am, he, she, it is, you, we, they are. خب دوم وجه اشتراکی که داریم میبینیم
تمامی افعال ما draw, talk, tell, stand, throw, make, look همشون ing گرفتن در انتها. پس میتونیم فعلا به این نتیجه برسیم با دیدن این عبارت ها به این نتیجه برسیم که آقا زمان present progressive مون یا present continuous مون یا حال استمراری ما وجه اشتراکش تو چیه؟ to be verbی که صرف میشه verb plus ing. to be verb که میشه اما ایز و آر، verb main verbم و ing. و نکته پرونانسیشنی که بچه باید دقت بکنین اینجا نمیگم talking standing looking، یعنی شما این صدای جی رو مثلا من دارم میگم I'm teaching، خب این صدای انجی رو بچه انگار صدای جی رو نمیشنوین، انگار ان صدای جی رو خیلی کمرنگ میکنه. teaching میبینین teaching یه صدای خیلی ریز میشنوین. standing drawing looking. خب این هم نکته پرونانسیشنش. پس لطفا این جی انجی رو جی رو غلیظ تلفظ نکنید. خب حالا بریم سراغ متن از ابتدا شروع بکنیم. This is my classroom. این کلاس منه. And these are my classmates. و اینها هم همکلاسی من هستن. Classmates همکلاسی ها. My best friend's name is Andrew. اسم بهترین دوست من یا دوست صمیمی من اندرو هستش. My best friend دوست خوب من یا دوست صمیمی من. حالا میخوام بگم اسم دوست خوب من یا اسم دوست صمیمی من. My best friend's name. اینو براتون هایلایت بکنم با چرنگی با بنفش. خب اینجا رو ببینین my best friend's name. my best friend دوست خوب من. حالا اسم دوست خوب من. اون اسم اون ا رو به این صورت نشون میدیم. my best friend's name is Andrew. اسم دوست خوب من چیه؟ اندرو هستش. الان بچه توی این جمله my best friend's name is Andrew فاعل جملمون کدوم عبارته؟ my best friend's name. کل عبارت بنفش فاعل جملمه. is verb Andrew. My best friend's name is Andrew. He is drawing on the board. اون داره روی تخته نقاشی میکشه. بچه اگر که معنیشو نمیدونستین اگه به تصویر نگاه کنین میبینین که پسر توی این تصویر میبینین اینجا رو داره نقاشی میکشه. پس به این کار میگن to draw. He is drawing. My other friend اون یکی دوستم ایمی که اسمش ایمیه is very funny. خیلی با نمکه. یعنی بچه کسی که فانیه یعنی کسی که میگه میخنده از بودن در کنارش لذت میبری. She is talking and telling jokes. اون داره حرف میزنه و جوک میگه. She is talking and she is این جمله بچه این بوده. She is talking and she is telling jokes که she is دوم و به قرینه اولیه حذفش کرده. To Bradley. به Bradley. Jamie is throwing a paper airplane. جیمی داره چی کار میکنه؟ یه دونه بچه پیپر ایرپلین این هواپیماهای کاغذی بود که بچه بودیم درست میکردیم چون هنوزم درست میکنیم. اون داره یه دونه از این هواپیما کاغذی ها پرت میکنه. میبینین اینجاست. She always misbehaves. خب بچه to misbehave means چون سوم شخص هستش یادتونه دیگه براش اس آوردیم. means to behave badly. پس به جای اینکه بگه to behave badly گفته چی؟ She always misbehaves. و دقت کنیم بچه ها misbehave استرسش روی سیلاب دومه. اوکی؟ خب Our teacher is making photocopies so she is not in the room. Our teacher is making photocopies. معلممون داره چی کار میکنه؟ داره میره یه سری فتوکپی بگیره، یه سری برگه پرینت بکنه. So بنابراین she is not in the room. توی اتاق نیست.
I'm standing near the window looking outside. من دارم چیکار میکنم؟ من نزدیک پنجره وایسادم near the window looking outside و به بیرون نگاه میکنم. It's a beautiful sunny day. امروز یک روز خوشگل و آفتابیه. It's a beautiful day. It's a sunny day. به هم چسبونده شده. It's a beautiful sunny day. It's a beautiful sunny day. خب اینم از این. بریم سراغ تمرین اولش. بچه توی تمرین اول من کنار هر کدوم از این کرکترهایی که تو داستان دیدیم میبینین شماره گذاشتم 1 2 3 4 5. ازتون میخوام یک بار دیگه داستانو به خوبی بخونین و بعد از اینکه داستانو خوندین فهمیدین هر کسی داره چی کار میکنه، بیاین اینجا جلوی اسما شماره بزنین. اندرو، ایمی، برادلی، جیمی, the teacher and the one who's telling the story. The one who's telling the story. اون کسی که داره داستانو میگه. پس بین روی اینا شماره بذارید. خب قبل از اینکه سوالها رو جواب بدیم 7 سوالو بریم یه ذره بیشتر راجع به present continuous یا present progressive با هم دیگه بخونیم. خب همونطور که میبینیم بچه‌ها من اینجا براتون ساختار جمله رو نوشتم. Subject am is are که همون am is are بچه‌ها to be verbمون هستش که صرف شده to be plus verb که منظورمون از این verb main verb هستش یا فعل اصلی هستش. ببخشید بچه‌ها من روی این می‌نویسم خیلی بد خط میشم. منظورمون main verb هستش plus ing. پس یه to be verb دارم یه main verb دارم که این to beه و اون ing داره استمرار رو نشون میده. سابجکت هم که میشه فاعل. خب دقت کنیم بچه‌ها روی این نموداری که کشیده future, present و past رو داریم. میبینین رو present براتون یه فلش اینجوری کشیده یا میتونیم حتی اصلا اینجوری نشونش بدیم. یعنی توی حال حاضر در زمان حال حاضر یه عملی داره انجام میشه. An ongoing action is happening right now. یک اکشنی که در حال انجامه در حال یعنی یک اکشن یک عملی که همین الان در حال انجامه. مثل I'm talking to Benjamin. من دارم با بنجامین حرف میزنم. Benjamin is talking to me. داره اون با من حرف میزنه. The students are talking to Benjamin. دانش آموزا دارن با بنجامین حرف میزنن. خب و بریم سراغ کاربردهاش. Number 1. To talk about actions that are happening now at the moment of speaking. To talk about actions that are happening right now at the moment of speaking. راجع به اکشن ها و اعمالی صحبت بکنیم که همین الان at the moment of speaking در زمانی که داریم حرف میزنیم انجام میشه. For example, the boys are playing football. The boys are playing football. پسرها دارن فوتبال بازی میکنن. Hurry up. The train is coming. بدو بجم. Come on. The train is coming. قطار داره میاد. Number 2. To talk about actions that are happening around now, but not exactly at the moment of speaking. So to talk about actions that are happening around now, but not exactly at the moment of speaking. صحبت کردن راجع به اعمالی که تقریباً به زمان حال یعنی در زمان حاضر دارن انجام میشن اما دقیقاً همین لحظه که من دارم حرف میزنم نیست. مثلا نگاه کنین. We are studying very hard these days. We have to prepare for our exam. We are studying very hard these days. We have to prepare for our exam. ما این روزا خیلی سخت داریم درس میخونیم. میبینیم مثلا من امروز اگر پنجشنبه است دارم حرف میزنم این روزا یعنی نزدیک به زمان حال حاضر از 3 روز پیش شروع کردم خیلی داریم به سختی در حال درس خوندن هستیم. چرا؟ چون بعد واسه آزمونمون آماده بشیم. خب حالا ولی بچه‌ها برای شما بیگینرها این رو خیلی نمیخواد روش تمرکز بکنین. اگر که لولتون لول مقدماتیه خیلی خودتون رو با این گیج نکنین. بدونین که برای راحت تر شدن تمام اعمالی که در حال حاضر در انجام میدن. اوکی؟ Number 3. To speak or talk about what you have already arranged to do. To speak or talk about what you have already arranged
to do. صحبت بکنیم راجع به چیزی که براش برنامه ریزی کردی، arrangeش کردی. یادتونه تو زمان simple present هم دقیقاً یک کاربرد اینجوری وجود داشت. مثلا نگاه کنین. What are you doing on Saturday? I'm meeting my friend at the station. She is arriving at 8 p.m. این شنبه چی کار میکنی؟ دارم یکی از دوستامو که میاد و توی ایستگاه بر میدارم، ساعت 8 میرسه. She is arriving. I am meeting. حالا براتون سواله که چرا برای آیندهش استفادهش کرده است. برای اعمال برنامه ریزی شده یکی دیگه از زمانهایی که میتونیم استفاده بکنیم زمان present progressive یا present continuous هستش. ولی باز هم میگم شما بچه های ابتدایی اگر بیگینر هستین فقط این کاربرد رو بدونین. اوکی؟ نمیخواد خودتون رو با کاربرد 2 و 3 گیج بکنین. پس تمامی کارهایی که در حال حاضر در حال انجام شدن هستش. خب بریم سراغ ساختارهاش. affirmative یا چی؟ حالت مثبتش. I am working که میتونیم بچه I و am رو به هم دیگه بچسبونیم با یه رنگ دیگه، میبینید؟ و به صورت I'm بنویسین. I'm یعنی این به این صورت بوده I am، اینو حذفش کرده شده I'm. این اتفاق برای ضمایر دیگه هم میافتن. He, she, it is working که میشه he's, she's and it's. You, we, they are working که بخوام کانترکشنش بکنم یا کوچیکش بکنم your, we're and their. بچه ها دقت بکنین your, we're and their. نمیگم their. اوکی؟ their, their, their. We're, you're talking, we're talking, they're talking. Okay? Negative. I'm not working. I am not working. که بخواد منفیش بکنه I'm not. انگار به همون I'm یه not اضافه کرده. He, she is not working. He isn't working. She isn't working. It isn't working. You, we, they are not working. You aren't working. We aren't working. They aren't working. خب تو درس قبل با هم دیگه یاد گرفتیم که زمان حال ساده رو اگر بخوام اینجا ریویو بکنم برای simple present، خب یه ریویو بذار بنویسم بالاش ریویو. خب با هم دیگه یاد گرفتیم که برای زمان simple present اگر بخوام نگاتیو بکنم از چی استفاده میکنم؟ از do و does که بهشون یه not اضافه میکردم میشد don't و doesn't. درسته؟ گفتیم از فعل کمک do و does استفاده میکردیم که بهش یه not اضافه میکردم do not میشد don't، does not میشد doesn't. چرا از فعل do و does استفاده میکردم؟ چون توی جمله‌ام main verb داشتم. مثلا میگفتم چی؟ مثلا میگفتم I go to work. حالا everydayش جا نمیشه. I go to work every day. خب اینجا من فعل اصلی داشتم، فعلی رو نداشتم که بخوام ازش استفاده بکنم. خود فعل رو نمیتونستم منفی کنم، نمیتونستم go رو به تنهایی منفی کنم، پس می آوردم don't میذاشتم یا برای he و she و it از doesn't استفاده میکردم و با همون do و does یادتونه سوالی میکردم do you go to work. go to work. درسته؟ حالا برای زمان present progressive این ریویو بود دیگه. درسته؟ برای زمان present progressive بچه دقت کنی خود زمان فعل کمکی داره. اون is، اون to be verbی که تو جملمون هستش خودش میتونه کمک بکنه که جمله رو باهاش منفی یا سوالی بکنیم. دیگه احتیاجی نیست شما چیزی اضافه بکنین. واسه همینم هستش که اینجا میبینی فقط به is یه not اضافه کردم، فقط به am یه not اضافه کردم، به are یه not اضافه کردم. I'm not, he isn't, they aren't. اگرم بخوام سوالی بکنم دقیقاً میبینین to be verb رو میارم اول جمله،
بقیه جمله عین خودش. نگاه کنین مثلا توی همین جمله she is working. she is working. خب جمله چی داره؟ جمله فعل to be داره. خیلی راحت ایزو میارم به اول جمله، بقیه جمله عین خودش. Is she working؟ که اگر بخوام جواب کوتاه short answer بدم Yes she is. No she isn't. Am I working? Are you working? Yes I am. No I'm not. دقت کنین I'm not. I'm not. Is she working? Is he working? Yes she is. Yes he is. No she isn't. No he isn't. نمیتونم اینو به صورت دیگه بیارم. No she isn't. No he isn't. Are you working? Are they working? Are we working? Yes you are. Yes we are. Yes they are. No you aren't. No they aren't. No we aren't. Okay? و یه سری از adverb ها adverbs of time یا قیدهای زمانی که میتونیم استفاده کنیم. Now, at the moment, at the present time, currently, these days, this morning, this Monday, this week, and today. دقت کنین today نمیگم today. Tonight, today. So now, at the moment, at the present time, currently, these days, this morning, this Monday, this week, today. بچه ها به عبارتی this خب میتونه با همه چی بیاد. This میتونه با روزای هفته بیاد. Monday, Tuesday. میتونه با week بیاد. میتونه با year بیاد. میتونه با month بیاد. با هر چیزی میتونه باشه. اوکی؟ خب حالا که این درسنامه‌شو خوندیم بریم سراغ سوالش. بچه داستان اول رو کامل سوالاتش رو با هم دیگه جواب میدیم مینویسیم، ولی از داستان بعدی خودتون ازتون میخوام انجام بدین. اوکی؟ Question number 1. Where is she? Or where is the person who's telling the story standing? So where is she standing? Or where is the person who's telling the story standing? اون دختره یا آدمی که the person کسی که who که is telling the story داره داستانو میگه کجا وایساده. خب بیایم تو تصویر. قبل از اینکه سوالا رو جواب بدیم ما توی این داستان داشتیم یک تصویر رو توصیف میکردیم. درسته؟ داره نقاشی میکنه، داره هواپیما رو پرت میکنه، وایساده، داره حرف میزنه. برای کسایی که میخوان آزمون‌های زبان بدن، به خصوص آزمون‌هایی مثل دولینگو که توش تصویر زیاد داره و ازتون میخواد تصویر رو توصیف کنین، همیشه یادتون باشه که زمان حال استمراری زمانی هستش که برای توصیف عکس و تصویر استفاده میشه. چون دارین یک تصویر رو در زمان داره انجام میده، داره حرف میزنه، داره جوک میگه. میبینید؟ این قالب برای هر تصویری همینه. پس برای توصیف تصویر از زمان یکی از زمانهایی که استفاده میشه و کاربرد خیلی زیادی داره چی هستش؟ زمان حال استمراری هستش که برای توصیف اعمال استفاده میشه. خب سوال اولمون این بودش که کسی که داره داستانو میگه کجا وایساده. خب ببین اون کسی که داستانو داشت میگفت از زبان خودش میشه من رو توصیف میکنه. تنها منی که تو جمله وجود داشت قسمت آخر بود. I'm standing near the window. I'm standing near the window. میبینین تقریبا جمله آخر میشه، یکی مونده با آخر. پس الان اگه بخوام من بگم اون دختره نزدیک پنجره وایساده، چرا؟ چون سوال با شی از من پرسیده، میشه she is standing or she's standing near the window. بچه بین the و window باید فاصله باشه. The window. Okay? Number 2. What is she doing? What is she doing? خب اینجا میگفت I'm standing near the window looking outside. It's a beautiful sunny day. So she is looking outside. She is looking outside or she's looking outside.
Number 3. What is the weather like? What is the weather like? سوال بسیار مهم و قشنگ و کاربردی. خواستیم بپرسین هوا چطوریه؟ هوا چطوریه؟ What's the weather like? What's the weather like? What's the weather like? اوکی؟ هوا چطوریه؟ خب گفتش دیگه اینجا It's a beautiful sunny day. یا میتونم بگم It's a beautiful day, it's a sunny day. یا میتونم اصلا بگم It's a beautiful sunny day. It's a beautiful sunny day. Number 4. What's her best friend's name? Or what is her best friend's name? اسم دوست صمیمیش چیه؟ اینجا گفته بود My best friend's name میبینین اونی که بنفش شده is Andrew. So Andrew بچه ها پسره. خب پس اگر بخوام جواب بدم میگم His name is Andrew. His name is Andrew. His name is Andrew. یا میتونم بگم Her best friend's name is Andrew. یا بگم Her best friend's name is Andrew. Okay? پس چه بگم His name is Andrew. چه بگم Her best friend's name is Andrew. Number 5. What is Andrew doing? What is Andrew doing? خب My best friend's name is Andrew. He is drawing on the board. He is drawing on the board. داره چی کار میکنه؟ He is drawing on the board. داره روی تخته نقاشی میکشه. Drawing on the board. Perfect. And number 5. Oh, sorry. Number 6. Not number 5. Number 6. What is Amy doing? What is Amy doing? Amy داره چی کار میکنه؟ My other friend Amy is very funny. She is talking and telling jokes to Bradley. She is talking and telling jokes to Bradley. So, she's talking, she's telling jokes که برداشته کرده she's talking and telling jokes to Bradley. Number 7. What does Jamie always do? What does Jamie always do? خب بیام جیمی رو پیدا کنم زیر عکسه. Jamie is throwing a paper airplane. She always misbehaves. So what does she always do? What does she always do? She always misbehaves. همیشه بد رفتاری میکنه. یه شیطان میکنه. شلوغ میکنه. And the last question is, what's the teacher doing? Or what is the teacher doing? معلم داره چی کار میکنه؟ خب بیایم تیچر رو پیدا کنیم. خب اینجا گفته Our teacher is making photocopies, so she is not in the room. خب what is the teacher doing? She is or she's making photocopies. Photocopies. So she's not in the room. اون قسمتش رو لازم نیست بگیم. اوکی؟ اینم از سوالا. بچه دقت بکنید سوالی که میخواستم بکنم خب مثلا بیایم اینجا یه جمله بنویسیم. خب میخوام بنویسم She is going to school. خوب دقت کنید. من اگر بخوام سوالی بپرسم که جواب کوتاه بدم مثلا بگم که Is she going to school? می اومدم چیکار میکردم؟ می اومدم to be verbمو می آوردم اول جمله و بقیه جمله رو عین خودش می نوشتم. درسته؟ Is she going to school? داره میره مدرسه؟ Yes she is. No she isn't. Okay? Is she going to school? خب حالا میخوام یک قسمت دیگه ای از جمله رو سوالی بکنم. میخوام بیام این قسمت از جمله رو این قسمت رو سوالی بکنم.
الان اینجا کجاست؟ مکانه. اگر بخوام برای مکان سوال درست کنم بگم کجا داره میره، از where استفاده میکنم. اصلا یعنی کار سختی نیست. ببینید چقدر آسون میخوام بهتون یاد بدم. الان میخوام بپرسم کجا داره دیگه میره، درسته؟ تو همین سوال is she going to school، چون این قسمت سوالی شده دیگه نباید تو سوال بیاد، پس حذفش میکنم و where رو میارم اول جمله. پس حذفش کردم، where اومد اول جمله، is she going. done. easy peasy lemon squeezy. دیدین چقدر آسون بود بچه ها؟ where رو حذفش کردم چون خودش داره سوال میشه ازش و آوردم where یا اون کلمه پرسشی رو آوردم اول جمله. where is she going? she is drawing. is she drawing؟ داره نقاشی میکشه. حالا میخوام drawing رو سوال قرار بدم. میخوام بگم چی کار داره میکنه. what is she doing؟ what رو میارم اول جمله. اوکی؟ when is she leaving؟ کی داره خونه رو ترک میکنه یا داره ترک میکنه، داره میره. she's leaving at 8. when is she leaving؟ اوکی؟ خب دیگه بچه فکر کنم تا اینجای درس همه نکته هاشو فهمیده باشیم. بریم سراغ قسمت داستان بعدی که داستان بسیار خوبی هست. This is Mrs. White. She is a primary school teacher. She teaches English, maths, and geography. Right now, she is teaching maths. She lives in London and is married to George, who is French. They have 3 children. They all love animals, but they don't have any pets because they live in an apartment. Mrs. White speaks French as well as English, but she doesn't teach it. Mrs. White's niece Sophie is staying with the Whites for a few days. Sophie lives and studies in Liverpool, but she is enjoying her midterm break in London at the moment. She is planning to do some serious shopping and sightseeing. Mrs. White's son Arnold doesn't like shopping, but he loves hanging out with friends. They usually go to the local park where they play football or basketball. Today, however, Arnold isn't playing football or basketball. He's skateboarding. Mr. White works for a multinational company. However, he isn't working today because he isn't feeling well. He called in sick. خب بچه این داستان عالی بود. چند بار از روش بخونین، چند بار صدای منو گوش کنین، داستانو بزنین عقب 15 ثانیه 20 ثانیه خوب گوش کنین. خیلی داستان خوبی بود. ازتون میخوام این داستان رو قشنگ ببینین و دقیقاً سعی کنین یه پاراگراف مثل این با الهام گرفتن از این برای خودتون بنویسین. تنها و تنها زمانهایی هم که استفاده کرده simple present و present progressive یا continuous هستش. زمان حال ساده و حال استمراری. ولی ببینین یه پاراگراف یا 2 تا پاراگراف بزرگ قشنگ نوشته. خب خیلی آسونه. میگه This is Mrs. White. این خانم وایت هستش. She is a primary school teacher. اون معلم کلاس اوله. She teaches English, maths and geography. چیا درس میده؟ انگلیسی و ریاضی و جغرافی. بچه دقت کنین. گفتیم برای صحبت کردن راجع به حرفت I'm a teacher, I teach English. از زمان simple present استفاده میکنیم. Right now she is teaching maths. همین الان تو تصویر که دارین میبینین سر کلاس داره چی کار میکنه؟ داره ریاضی درس میده. She lives in London and she is married to George. کجای لندن زندگی میکنه و با جورج ازدواج کرده. She lives in London and is married. she رو به قرینه حذفش کرده. بذارید من مدادم رو روشن کنم که نکته ها رو براتون بنویسم. خب So right now she is teaching maths. میبینید سر کلاسه. She lives in London. لندن زندگی میکنه. She is married to George. با جورج ازدواج کرده. I'm married to him. I'm married to Sam. Sam is married to Sally. اوکی؟ با هم ازدواج کردن. سم با سلی ازدواج کرده. اون با من ازدواج کرده. هر چیزی. Who is French؟ که فرانسویه. Who is French؟ George is French. Misa is Persian.
مثلا Sally is American. Sam is Canadian. فرانسویه، کاناداییه، ایرانیه. من معمولا بچه ها ازم میپرسن کجایی، نمیدونم. حالا بای دیفالت میگم I'm Persian. I'm Persian. همه میدونن که Persian چیه دیگه. خدا رو شکر. They have 3 children. اونا 3 تا بچه دارن. They all love animals. همشون حیوان دوست دارن. But they don't have any pets. هیچ حیوان خونگی ندارن. بچه این لغتی که الان براتون هایلایت قرمز میکنم لغت جدیده. pet میشه حیوان خونگی. Animals that you can keep at home. حیواناتی که میتونید تو خونه نگه دارید. Because they live in an apartment. به خاطر اینکه تو آپارتمان زندگی میکنن. Mrs. White speaks French as well as English. خانم وایت فرانسوی صحبت میکنه، انگلیسی هم حرف میزنه. که بخوام ساده ترجمهش کنم، خانم وایت هم فرانسه حرف میزنه هم انگلیسی. French as well as English. But she doesn't teach it. ولی فرانسوی درس نمیده. این it الان برمیگرده به چی؟ به French. Okay? Mrs. White's niece, Sophie, is staying with the Whites for a few days. بچه خواهر خانم وایت، میبینین Mrs. White's niece، بچه خواهر خانم وایت که اسمش صوفیه، is staying with the Whites for a few days. چند روز میخواد باهاشون بمونه. چند روز داره باهاشون میمونه. اومده خونهشون پیششون میمونه. Where is Sally? She is staying with me for a few days. سالی کجاست؟ سالی چند روز پیش من میمونه. She is staying with me. She is staying with the Whites. بچه ها خانواده ها رو بخوایم بگیم، مثلا میخوایم بگیم خانواده وایت، به همون فامیلی اس جمع اضافه میکنم و the Whites, the Smiths, the Pitts, the دیگه چی میتونیم بگیم؟ یه فامیلی بگیم، مثلا بگیم که حالا دیگه فامیلی تو ذهنم نمیاد. حالا در هر صورت the فامیلی رو به صورت پلورال یا جمع میاریم. The Whites, the Smiths, the هر چیزی. For a few days. niece میشه بچه خواهر. nephew میشه بچه برادر که میتونه دختر باشه پسر باشه. So nephew میشه بچه برادر و niece بچه خواهر. خب چون صوفی چون بچه خواهرش هستش میشه نیس. حالا حتی اگه پسرم بود میشد نیس. اگه خواهر داشت نیس، اگه برادر داشت و بچه برادرش بود نفیو میشه. خب Sophie lives and studies in Liverpool. صوفی هم درس میخونه هم زندگی میکنه کجا؟ لیورپول. بچه من از سری میگذرم چون اینا آسونه. But she's enjoying her midterm break in London. She is enjoying. الان midterm break یا تعطیلات بین دانشگاهش رو داره چیکار میکنه؟ داره لذت میبره ازش. midterm break in London. At the moment she is planning to do some serious shopping and sightseeing. اون داره برنامه ریزی میکنه، در حال برنامه ریزی هستش که بره خرید و گردش جدی. serious shopping, serious sightseeing. گردش دور شهر، تفریح، جاهای مختلف رو بری ببینی. sightseeing, shopping, to do shopping, to do shopping, to do sightseeing. دو رو آورده، هم شاپینگ و هم sightseeing رو با and به هم وصل کرده. Mrs. White's son Arnold doesn't like shopping. پسر خانم وایت که اسمش آرنولد شاپینگ اصلا خوشش نمیاد. But he loves hanging out with friends. یک phrasal verb به شدت خوب. مثلا What do you usually do on the weekends? What do you usually do on the weekends? معمولا آخر هفته چیکار میکنیم؟ I usually hang out with my friends. I usually hang out with a couple of my friends. I usually hang out with some friends of mine. معمولا با دوستام میرم بیرون. پس hang out بچه ها یادتون باشه phrasal verb بسیار پرکاربردیه.
They usually go to the local park where they play football or basketball. معمولا میرن به اون پارک محلیشون که چیکار میکنن؟ فوتبال یا بسکتبال بازی میکنن. Today, however, اما امروز Arnold isn't playing football or basketball. فوتبال یا بسکتبال بازی نمیکنه. چرا؟ چون he is skateboarding. داره اسکیتبورد میکنه. Mr. White, آقای White works for a multinational company. برای یک کمپانی مولتی نشنال کار میکنه. However, اما he isn't working today. امروز کار نمیکنه. Because he isn't feeling well. حالش خوب نیست. He isn't feeling well. I'm not feeling well today. Or she is not feeling well today. He called in sick. بچه این زمان گذشته است. من حالا کاری به زمان گذشتهش ندارم. میخوام بهتون یاد بدم که to call in sick چی میشه؟ خب معنی sick رو که میدونیم، مریض. حالا فرض کن امروز صبح از خواب پا شدی، میخوای بری سر کار، یهو پا میشی میبینی گلوم درد میکنه، تب دارم، سر درد دارم، همه جام درد میکنه. میخوای زنگ بزنی به رئیست یا کسی که بالاتر از توه، بگی ببخشید من امروز نمیتونم بیام، یهو حالم بد شد. اصلا دیشب اینجوری نبودم، یهو صبح پا شدم حالم بد شد. به این کار میگن calling sick کردن. مثلا to talk مثلا to your boss or your manager, to talk to your boss or manager on the phone and tell them you can't go to work. So to talk to your boss on the phone and tell them you can't go to work. به این همه این جمله میگن call in sick کردن. I'm so sorry, Sally, but I have to call in sick today. I'm not feeling well. نمیتونم بیام، باید call in sick بکنم. Okay? So he called in sick. زنگ زده به رئیسش، گفته که نمیتونم بیام. زمانش هم گذشته است، فعلا به زمانش کاری نداریم. خیلی خوب. اینم از این. خب داستان بعدی از اینجا به بعد دیگه همونطور که میدونیم بچه‌ها این داستان‌های خودتون بعد این سوال‌ها رو جواب بدین. فقط من یه سری نکته هستش که قرمز شده، هایلایت شده، میخوام این نکته ها رو بهتون بگم. اصلا کاری دیگه به داستان ندارم، ازتون میخوام خودتون بخونین. اگر فعلایی هستش که بلد نیستین لیست درست بکنین، دیگه هر کاری که میدونین دیگه دل و رودش رو بجوین. فقط بریم سراغ عبارت‌های هایلایت شده. اولین عبارت میبینین They have a lot in common. این عبارت های هایلایت شده رو بچه خواهش میکنم بنویسین یه جا. این عبارت به شدت پرکاربرده. یعنی من اگه جای شما باشم همین امروز یادش میگیرم، همین امروز به ذهن میسپرم. They have a lot in common. We have a lot in common. حالا یعنی چی؟ To have a lot in common means to share the same interests and experiences with another person. وقتی که تجربیاتتون یا چیزایی که دوست دارین با یک کس دیگه مشابهه یا وجه اشتراک داشتن. ما خیلی با هم وجه اشتراک داریم. We have a lot in common. Sally is my best friend. We've been friends forever because we have a lot in common. سالی بهترین دوست منه، ما تا ابد با هم دوستیم، یعنی سالیان ساله که با هم دوستیم. We have a lot in common. خیلی با هم وجه اشتراک داریم. They don't have a lot in common. اونا خیلی وجه اشتراک ندارن. So to have something in common or to have a lot in common. بچه دقت کنین وقتی دارین سری میخونین تی lot رو نمیشنوین. They have a lot in common. ولی وقتی تون میخونین They have a lot in common. They have a lot in common. میبینین؟ خب عبارت بعدی Everybody is having a great time. Everybody is having a great time. اولین نکته که میخوام اشاره کنم بهش بچه دقت کنیم، برای everybody همیشه از سوم شخص مفرد استفاده میکنیم. Everybody studies, everybody goes, everybody knows, everybody is having a great time. حالا to have a great time یعنی
خوش گذشتن. How are you doing? I'm having a great time. فکر کن مثلا وسط مهمونی صاحب مهمونی میاد میگه How are you doing? I'm having a great time. چجوریه؟ همه چی خوبه؟ تو بهش میگی I'm having a great time. I'm having a blast. داره کلی به هم خوش میگذره. خب نکته بعدی عبارت جمله قرمز رو ببینین. He hates studying. برای بچه ها یه سری از افعال که من فعلا میخوام شما love و hate رو بلد باشین. He hates. میبینین hate فعل اصلی منه، اس سوم شخص گرفته. میخوام بگم از درس خوندن بدش میاد، از کار کردن بدش میاد، از خوابیدن بدش میاد، از غذای بد خوردن بدش میاد. He hates. فعل بعدیش رو میبینین به صورت ing فرم میارن. میبینین؟ He hates studying. He hates working. He hates teaching. He hates sleeping. He hates hanging out with his friends. He hates eating junk food. Okay? Past verb plus ing. Next one. To go out for dinner. They like to go out for dinner. To go out for lunch. To go out for dinner. To go out for brunch. بیرون رفتن که بیرون بری شام بخوری، بیرون بری نهار بخوری. بچه ها برانچ، اینو من اینجا بنویسم براتون. To go out. خیلی بد شده، دقیقه صبر کنیم پاکش بکنم. خب to go out for dinner. دینر نمیگم، dinner صدای کوتاه. lunch, breakfast. بچه دقت کنین این صدا یه نکته پرونانسیشنی هم اگه بخوام بهتون بگم و این صدای شواه. خب نمیگم break، میگم break. breakfast. این هم صدای شواه هستش. خب so breakfast and اون چیز دیگه که بهتون یاد دادم بچه برانچ بود. برانچ میدونین چیه؟ برانچ به صبونه دیر میگن، صبونه‌ای که نزدیک نهار شده. برانچ بچه از breakfast و لانچ اومده که چسبوندن breakfast و لانچ شده برانچ. برانچ خوردن که معمولا آخر هفته انجام میشه یعنی چی؟ صبونه که دیر میخوری، صبونه که ساعت 12 یا 11 صبح میخوری میشه برانچ. اوکی؟ So to go out for dinner, lunch, breakfast and brunch. این هم از این و آخرین قسمت که خیلی هم مهم هستش about you، راجب شما. سوالهای زیر رو میخوام جواب بدین. Where do you live? What is your best friend's name? What is your family doing right now? What kind of music do you like? What are you wearing today? What is the person beside you doing? Do you like to go out on the weekends? Where do you usually go? And what do you like to do in your spare time? In your free time. توی زمان آزادتون دوست دارین چی کار بکنین؟ خب بچه ها اینم از درس امروز. مرسی که تا اینجا همراهمون بودین. درس طولانیه میدونم، الکی بچه ها درس من طولانی دوست ندارم بکنم، به خدا برای منم سخته اینجا بشینم حرف بزنم، هی من باید پاز بکنم ویدیو رو آب بخورم که خودم هم خسته نشم. پس قصد من این نیست که شما رو پای ویدیو اذیت بکنم، قصد من این هستش که اگر دارین اینو یاد میگیرین عمیق یاد بگیرین و اگر فارسی توضیح میدم اینو برای کسایی میگم که میگم میسا چرا فارسی توضیح میدی. خیلی از افرادی که مخاطبای ما دارن نگاه میکنن، خیلی هاشون یکی از مشکلات اساسیشون اینه که سر کلاس هیچ وقت هیچی نمیفهمیدن. این بوده که معلم مدام انگلیسی حرف میزنه. اون تکنیک کاملا تکنیک درستیه، اصلا هیچ شکی توش نیست، تکنیکیه که همه جای دنیا ازش استفاده میشه. اما اینم بدونین که بچه اگر که من دارم فارسی صحبت میکنم به خاطر اینه که تمامی مخاطبای ما که مثلا جوان نیستن، 20 ساله نیستن، 18 ساله نیستن، خیلی هاشون یک مقدار مسن‌تر هستن و براشون سخته اگه من بخوام مدام انگلیسی حرف بزنم و این فارسی حرف زدن باعث میشه که میانگین افرادی که این ویدیو رو میبینن راحت تر بفهمن.
چون کلاس آنلاین با کلاس خصوصی خیلی فرق میکنه. شما با لول‌های مختلف، با سن‌های مختلف الان دارین می‌بینین. کلاس خصوصی مشخصه که هر شاگرد چه لولی داره. امیدوارم که لذت برده باشین. لینک درس و لینک پی دی اف رو میتونین از اولین کامنت پیدا بکنین. یه سری دروس بچه‌ها اگر که دقت کرده باشین در حین درس بالای صفحه سمت راست اومدن. اون درس‌های مرتبطیه که اگر خواستین میتونین ازشون استفاده بکنین. و اینکه هر سوالی هم داشتین حتما بپرسین. این تمرین‌ها رو حتما انجام بدین. و اینکه تنها خواهشی که ازتون میکنم اینه که بعد از اینکه همه اینا رو خوندین انجام دادین لطفاً بشینین جمله های خودتون بسازین. الان 2 زمان یاد گرفتین. با همین 2 زمان همونطور که دیدین میشه یک عالمه جمله های خوب و خوشگل و قشنگ ساخت. جمله هاتون رو بنویسین و از هم مهمتر این پایین برای من کامنت بذارین که هم ما ببینیم، هم دوستاتون ببینن، ایده بگیرن، همین که اگر اشتباهی داشت ما براتون تصحیح بکنیم. مرسی از اینکه ویدیوها رو شیر میکنین، لایک میکنین، با دوستان خودتون به اشتراک میذارین، برامون کامنت میذارین، از ما حمایت میکنین. خیلی برای ما ارزشمنده. این کارتون باعث میشه که دوستانتون تو سرتاسر دنیا این ویدیوها رو ببینن و اونها هم مثل شما بتونن پیشرفت بکنن. Till another lesson. Love you guys so much. Take care. See you soon. Bye bye.